حتی طلبه های ما، فضلای ما هم در این زمینه مال معذرت از عزیزان و سروران پاسخگوی آنچنانی نیستند. جناب آقای ربانی خراسانی که چهره آشناس برای همین عزیزی که در آموزش قرآن اینها خوب گوی سبقت را از همه رو بود، ایشون حدود 1 ماه قبل آمده بود پیش ما هم مؤسسه. حالا عزیزان انشاءالله دیگه همه مننا هستن، انما المجالس بالامانه هست، اینا رو ما معمولا جز جلسات خصوصی نقل نمی کنیم، ولی دیگه انشاءالله چون همه اهل علمند و بزرگوارند و این قضایا خیلی زیاد بیرون منتشر نشد چون به صلاح ما نیست. ایشون صراحتا میفرمود فلانی من امسال تابستان به عنوان روحانی کاروان روحانیون رفته بودم، 200 تا طلبه که برای عمره می رفتن، طلبه های ممتاز حوزه علمیه قم. خب اولین کاروان من بودم، با 200 تا طلبه رفتم، با اینکه اونجا من جلسات متعددی پاسخ به شبهات داشتم، جلسات متعددی خطر وهابیت را به اینها گوشزد می کردم، ولی حدود 30 تا از این طلبه ها تو جلسات ما نمی آمدن، می رفتن با این وهابی ها برای شما کنم اونس گرفته بودن، در داخل اینها لول می خوردن. میگه خلاصه من 200 نفر بردم اونجا، 30 تا تلفات دادم، 30 تا طلبه با ذهن مشوش، 30 تا طلبه با عقاید متزلزل برگردانده. ایشون میگفت خدمت حضرت آیت الله مکارم رسیدم، گفتم خدمت آیت الله زبانی رسیدم، گفتم میگفت آقا این رو بگید هر وقت هر کس بخواد من آمار دقیق میدم. من 200 تا طلبه بردم اونجا، نه دانشجو نه عوام، 30 نفر متمایل به تفکر وهابی به ایران برگرداندن. خب باید اینجا گفت انا لله و انا الیه راجعون. la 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 la